حاضر ما در جای واقعی که روز 3 سپتامبر دو سرباز کشونهای سرحدی جمهوری تاجیکستان برای نجات دادن جان کودک محلی جان خود را از دست دادن حضور داریم و من سراول به والدین آن سربازان شجاع که برای نجات کودک جانشان را از دست دادن تعزیت شکر خود را بیان میکنم و از نام خودم، از نام مقامات اجرای محلی حکومت دولتی ناحیه روشان و از نام تمام خلق روشان اظهار سپاس به آن والدین که چنین فرزندان قهرمان را تربیت کردند اظهار می نمایم و گفتنیم که از روز اول شده مقامات اجرای محلی حکومت دولتی ناحیه روشان با همراهی قشون‌های سرحدی، کمیته دولتی امنیت ملی، پروکراتور، شعبه کارهای داخلی، وزارت کارهای داخلی در ناحیه و تمام شهروندان ناحیه روشان بخصوص جوانان با غیرت ناحیه روشان در طول این 7 روز از سحر تا بیگاه کوشش کرده ایستادند که جسد آن دو جوانمرد یابند. کماندار ناحیه روشان یک فلیش ما به خاطر آنها میگذاریم.